بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه درس‌های قبل امروز فصل پنجم شروع میکنیم. 5.1 Conviction Related Suspensions and Revocations، جرایمی که باعث میشه جواز رانندگی شما یا لایسنس شما به حالت تعلیق بره و یا باطل شود. If you break certain laws or repeatedly violate the laws of Virginia, your driving privilege may be suspended or revoked by the court and or DMV. اگر شما بعض قوانین مشخصه و یا قوانین دیگر به صورت تکراری نقض بکنین، جواز رانندگی شما ممکن است که به حالت تعلیق بره و یا باطل شود توسط محکمه و یا DMV. یعنی هم DMV میتونه که جواز رانندگی شما را باطل و یا حالت تعلیق ببره و محکمه هم میتونه، یعنی دو مرجع میتونه. If your license is suspended, your privilege to drive has been withdrawn temporarily. خب حالت تعلیق چی مانه؟ اگر لایسنس شما سسپند شوه یا تعلیق شوه، جواز رانندگی شما به یک مدت موقت سلب میشه، یعنی شما به یک مدت موقت نمیتونین رانندگی بکنین. You may pay the required fees and reinstate your license at the end of the suspension period. در ختم دوران تعلیق شما میتونین که همون فیس لازمه را بپردازین و دوباره لایسنس خود اعاده بکنین. Also, you will be required to show proof of legal presence, which means you are either a US citizen or legally authorized by the federal government to be in the US. در همچنان شما مجبور خواهید بود تا که همون سند اقامت قانونی خود فراهم بسازین که نشان بدین به DMV که شما یا شهروند امریکا هستین و یا به شکل قانونی توسط در امریکا زندگی میکنین و سند دولت فدرال دارین. During the suspension period, if your license has been expired for 1 year or more, you must show proof of legal presence and pass the two-part knowledge, road skill and vision exams to have your driving privilege reinstated. خب اگر در جریان تعلیق، در جریان که لایسنس شما تعلیق میشه، اگر از تاریخ انقضای لایسنس شما 1 سال و یا بیشتر از او بگذره، باز در اون صورت شما مجبور هستین که از سر همین امتحان نظری ده، امتحان عملی ده و معاینه چشم شما دوباره از سر انجام بدین تا که لایسنس خود به دست بیارین. خب ریووکیشن چی است؟ ریووکیشن یا ابطال یا باطل شدن چی است؟ means that your privilege to drive has been terminated. این به این معنی است که شما جواز رانندگی شما باطل میشه دیگه، خلاص میشه. Your driving privilege may be restored if you reapply for a driver's license and show proof of legal presence after the revocation period has passed. خب شما در ختم از این که دوران باطل شدن لایسنس شما ختم میشه، شما میتونین که دوباره از سر اپلای بکنین به درایور لایسنس و همون سند اقامت قانونی خود به DMV فراهم بسازین. یعنی بیخی از سر شما نو لایسنس میگیرین، میرین امتحان میتین. خب you must successfully complete the vision screening. شما باید به موفقانه امتحان معاینه چشم سپری بکنین. two-part knowledge exam، knowledge exam یا امتحان نظری را که شامل 2 بخش می باشه. بخش اول 10 سوال داره که از علامات ترافیکی است و بخش دوم 25 سوال داره که مربوط تمام بخش های دیگه است که تا هنوز ما شما او را کور کردیم. شما این امتحان باید امتحان نظری را پاس بکنین and road skill test و امتحان عملی را شما باید پاس بکنین یا موفق شوین او and pay the required fees when you reapply و شما هم فیس ضروری را باید پرداخت بکنین. The court or DMV، محکمه و یا DMV
will suspend or revoke your privilege to drive if you are convicted of any of the following offenses. اگر شما هر کدام از این تخطی هایی که در پایین آمده شما ای را انجام بتین، محکمه و یا دی ام وی، یعنی هر دو نهاد میتونه که جواز رانندگی شما را یا باطل بسازه و یا سسپندش کنه یا به حالت تعلیق بره. فرق بین سسپنشن و باطل شدن چی است؟ که سسپنشن شما به یک مدت محدود رانندگی کرده نمیتونین. فرض کنین به 30 روز یا به 90 روز شما رانندگی کرده نمیتونین. در ختم 90 روز شما میتونین که با همون لایسنستان دوباره درایو بکنین. اما باطل شدنی است که دیگه اون لایسنستان مکمل باطل میشه، شما باید از سر امتحان بتین. خب این کار کدام نهاد کرده میتونه؟ کورت و یا دی ام وی، هر دویش. خب این تخطی ها ای چی است؟ Operating a motor vehicle while under the influence of the alcohol or drugs. رانندگی یک وسیله نقلیه در حالتی که شما تحت تاثیر مواد الکلی و یا دیگر ادویه‌جات هستین. خب یعنی تنها الکل نیست که شما را ممکن به این تخطی بگیره، یعنی هر دوای دیگه که نشاور باشه، حتی اگر او دواهای طبی باشه که دکتر بر شما تجویز کرده باشه و اگر اونمو قوی هوشیاری شما را یا کانشسنس شما را یا بخشای دیگه که بازپسانتر میخوانیم او را مختل بسازه، در اون صورت شما باز نمیتونین رانندگی بکنین. اگر بکنین لایسنس شما سسپند میشه و یا باطل میشه. DUI یعنی Driving Under the Influence، یعنی رانندگی در حالتی که شما تحت تاثیر مواد الکلی و یا دیگر ادویه‌جات یا مواد دیگه هستین. این درگز میتونه که مواد مخدر باشه، میتونه که ادویه‌جات طبی باشه. Injuring another person as a result of operating a motor vehicle while under the influence of alcohol or drug. زخمی ساختن یک شخص در صورتی که شما تحت تاثیر مواد الکلی و یا مواد مخدر باشین، این هم منجر به این میشه که لایسنس شما باطل و یا به حالت تعلیق بره. Operating a motor vehicle while suspended or revoked for a DUI، در صورتی که لایسنس شما باطل شده باشه و یا حالت تعلیق رفته باشه و شما یک موتر رانندگی بکنین، در اون صورت هم اگر فرض کنین که لایسنس شما سسپند شده باشه باز باطل میشه و یا اگر باطل شده باشه یا سسپند شده باشه شاید مدتش بیشتر شود. Operating a motor vehicle that's not equipped with the ignition interlock device when it is required by the court or DMV. خب استفاده از وسیله نقلیه در صورتی که او با وسیله ignition interlock device مجهز نباشه، در صورتی که توسط محکمه یا DMV لازمی پنداشته شده باشه. خب چی معنا میده؟ ignition interlock device یک وسیله است که فرض کنید یک نفر تحت تاثیر مواد او رانندگی میکنه، پلیسی را گیر میکنه و محکمه و یا DMV او را میگه که خب از این بابت تو باید از ignition interlock device تو استفاده بکنی. ignition interlock device همون دیوایس است که پیش از این که تو رانندگی بکنی باید مثل یک ریموت اندازهش به اندازه یک ریموت تلویزیون واره است که شما در اوج یا از طریق تنفس ورد و زبانتان میمانین، بازو چک میکنه که همون بلد الکل کانتنت شما و یا مقدار مواد الکلی در
خون شما به چی اندازه است یا در تنفستان چقدر است و یا آیا شما تحت تاثیر مواد هستین یا خیر. اگر نباشین شما میتونین باز موترتان روشن بکنین و اگر او را فیل بکنین باز در صورت نمیتونین که موتر روشن بکنین. این امو ignition interlock device بود. Making false statement to DMV. در صورتی که شما معلومات غلط به DMV بتین در صورت هم لایسنس شما یا باطل میشه و یا ریووک میشه یا سسپند میشه. Failing to stop and identify yourself at the scene of a crash if someone has been injured or killed. اگر شما در صورتی که یک کسی زخمی میشه و یا کشته میشه و اگر شما استارت نکنین موتر و خود معرفی نکنین در اون صورت این هم باعث باطل شدن و یا حالت تعلیق رفتن لایسنس شما میشه. Voluntary or involuntary manslaughter resulting from driving a motor vehicle. اگر شما در هنگام رانندگی باعث کشتن یک شخص به شکل عمدی و ارادی و یا غیر عمدی و یا غیر ارادی شوین بازم لایسنس شما همون دو حالت باطل و یا تعلیق میشه. Involuntary manslaughter resulting from operating a motor vehicle while under the influence of alcohol. در صورت که شما تحت تاثیر الکل باشین و با موتر یک کس ولو به شکل غیر ارادی غیر عمدی شما باعث قتل ازو شوین یا او را بکشین در اون صورت بازم لایسنس شما باطل میشه و یا سسپند میشه. Committing a motor vehicle related drug offense. خب شما یک جرم یعنی مواد مخدر شما انجام بدین که در او از موتر استفاده کرده باشین در اون صورت هم لایسنس شما هم دو حالت میگیره. Committing a felony involving the use of motor vehicle. اگر شما یک جنایت به وسیله موتر انجام بدین این مسئله است. Taking a driver's license exam for another person. یعنی امتحان دادن به جای یک کس دیگه امتحان لایسنس دریوری را اگر شما به نام یک کس دیگه برین به عوض از او شما امتحان بدین و لایسنس شما باطل میشه و یا ریووک سسپند میشه. Or appearing for another person to renew a license. و یا اگر شما به عوض یک نفر دیگه برین و لایسنس از او را شما بخواین که تجدید بکنین این مسئله است. eluding police. یا اگر شما از پلیس شما فرار بکنین لایسنس شما یا باطل و یا به حالت تعلیق میره. خب این چیزایی بود که کورت محکمه و یا DMV در اینی حالت ها میتونست که لایسنس شما را باطل و یا به حالت تعلیق ببره. خب حالا ببینین اینجا در این قسمت گفته the court may suspend or revoke your driving privilege if you are convicted of the following offense. محکمه میتونه که لایسنس درایوری شما را یا به حالت تعلیق ببره و یا باطل بکنه در صورتی که شما تخطی‌های پایین انجام بدین و یا جرایم پایین شما مرتکب شوین. reckless or aggressive driving. reckless بی‌پروایی دیگه فکر کنین که شما که تلفن مصروف هستین و یا در چیز دیگه مصروف هستین اگر شما را به این حالت پلیس ببینه reckless باز در اون صورت میتونه که لایسنس شما را تکت میته باز با محکمه میرین محکمه ممکن که لایسنس شما را یا سسپند یا به حالت تعلیق ببره و یا ریووک کنه باطل بسازه. or aggressive driving. aggressive driving یعنی نوع رانندگی را میگه که شما خدا و یا کسای دیگه که در جاده وجود داره او را شما بر از اونا صدمه برسانید. فکر کنید نمید دست قید کردن و یا لین تبدیل کردن بسیار دیگه در صورت که پلیس شما را استاد بکنه یعنی این کارا تمامش مربوط aggressive driving میشه. Operating a motor vehicle without a valid driver's license. در صورتی که شما یک
درایور لایسنس قابل اعتبار نداشته باشین و از موتر شما استفاده بکنین، یعنی رانندگی بکنین، در صورت بازم تصمیم محکم است که چی کار میکنه. Driving while your license is revoked or suspended from a non-DUI related conviction. در صورتی که درایور لایسنس شما به خاطر یک جرمی که در او مواد الکلی شامل نبوده باشه، یعنی به یک جرم غیر مواد الکلی سسپند شده باشه و یا ریووک شده باشه و اگر شما از موتر استفاده بکنین، در صورت بازم تصمیم محکم است که لایسنس شما را ممکن به حالت تعلیق ببره و یا باطل بسازه. Refusing to take a breath test when charged with driving under the influence of alcohol or drug. خب در صورتی که شما متهم به این میشین که شما تحت تاثیر مواد و یا تحت تاثیر مواد الکلی و یا مواد مخدر و یا ادویه‌جات دیگه که قبلا گفتیم، اگر شما متهم به این میشین که تحت تاثیر اینمی مواد شما رانندگی میکنین یا در حالت نشه شما رانندگی میکنین، اگر شما بلد تست خون و یا تستی که از طریق تنفس اجرا میشه ایره شما نتین، در اون صورت بازم تصمیم محکم است. Refer to DMV website under reinstating driving privileges for information on the other reasons for suspension or revocation. شما میتونین و وبسایت DMV که در اینجا لینکش هست، شما میتونین که در اینجا مراجعه بکنین و دلایل دیگه که باعث از این میشه که لایسنس شما باطل شود و یا بالا تعلیق برد، در اونجا رو ببینید. Requirements to reinstate your driving privilege و همچنان ضروریاتی که یا مواد لازمه که شما باید انجام بدین تا که دوباره لایسنس تانه بگیرین هم در اونجا وجود داره. And eligibility for restricted driving privileges و شرایط که شما میتونین لایسنس خود یعنی واجد شرایط شوین به لایسنس که محدود است. خب یک لایسنس محدود چی است؟ restricted driving privileges و یا صلاحیت ها و یا اعتبار رانندگی restrict. فرض کنین که ما اینجا 3 حالت است، یا لایسنس شما دو چیزه که خواندیم، یا لایسنس شما باطل میشه که مکمل شما باید از سر اپلای بکنین، و یا لایسنس شما سسپند میشه که شما به یک مدت معین شما نمیتونین که رانندگی بکنین، در ختم از اون میتونین با همون لایسنس تان رانندگی بکنین. و یا ریستریکت میشه، محدود میشه که یعنی فرض کنین که شما را میگه که شما میتونین تا جای کارتان فقط برین و بیاین، دیگه کار کردن نمیتونین. و یا شما تا فروشگاه را میتونین برین و از دیگه جای رفتن نمیتونین. این ریستریکت است، یعنی در صورت که لایسنس شما باطل و یا سسپند شود، شما میبینین همون شرایطی که در امی صفحه وجود داره، شما میتونین که او را ببینین که کدام شرایط است و یا شما بر از او واجد شرایط هستین یا خیر، و اگر اوجا بودین میتونین که لایسنس خود از سسپنشن نجات بدین و رستریکت بسازین. خب other DMV requirements, suspensions and revocations. دیگه نیازمندی های DMV، دیگه حالاتی که در اوجه لایسنس شما تعلیق میشه و یا باطل میشه. Driver Improvement Program، خب برنامه ارتقای رانندگی. If you are a Virginia resident، در صورتی که شما مقیم ویرجینیا هستین یا در ویرجینیا زندگی میکنین، DMV is responsible for maintaining a driving record of all convictions received from the court. DMV مسئولیت نگهداری تمام سوابقی را داره که از محکمه بر از اون میرسه، یعنی تمام جرایم یا تخطی‌هایی را که شما انجام میدین او از طریق محکمه به DMV میرسه و DMV مسئولیت نگهداری تمام اینمی سوابق داره. When convictions are added to your record، زمانی که اینمی تخطی‌ها یا این محکومیت‌ها
در سوابق شما اضافه میشه. DMV assigns demerit points to traffic offenses and moving violations. DMV به این هر تخطی شما یک دیمریت پوینت یا ساده تر بگوییم پوینت منفی بر شما میده. خب این پوینت منفی را به هر offense شما میدن. DMV also monitors your driving record to see how many demerit points you received within a 12-month and 24-month period. DMV همچنان ایره کنترل یا نظارت میکنه که شما در جریان 1 سال 12 ماه و یا در جریان 2 سال یا 24 ماه شما چند پوینت منفی میگیرین. Convictions may be assigned 3, 4 or 6 demerit points. این جرایم یا تخطی ها ممکن است که 3 نمره منفی، 4 و یا 6 پوینت منفی داشته باشه یا 6 نمره منفی داشته باشه. خب For more information refer to moving violations and points assessment DMV publication 115. خب به خاطر معلومات بیشتر درباره امی پوینت های منفی و یا اسسمنت شما میتونید که به این پابلیکیشن ایالات متحده المال DMV 115 مراجعه بکنید. خب اگر ایره شما میتونید که در روش ببینید. باشه که من ایره دانلود کردم. DMV 115. خب ببینید اینجا گفته 6 point violations. اگر شما اینی کارها را بکنین 6 پوینت منفی داره. بعد از او 4 point violations در صورتی که شما یکی از این را انجام بتین 4 پوینت منفی داره. مثلا 4 پوینت منفی چی است؟ reckless driving, failure to stop before entering a highway. خب در صورتی که شما پیش از اینکه داخل یک هایوی شوین اگر استارت نکنین در اون صورت اون 4 پوینت منفی داره. speeding 10 to 14 mile per hour above the posted speed limit. خب اگر شما از speed limit که در وجود داره در همون سرک یا در جاده اگر شما بین 10 تا 14 مایل بالاتر رانندگی بکنین شما 4 پوینت منفی داره. خب دیگه 3 point violations اگر شما بین 1 تا 9 مایل above the posted speed limit یعنی شما رانندگی بکنین 3 پوینت منفی داره. خب اینا رو هم تمام شد اینجا میبینید. خب لیست مکملش هست شما میتونید اینجا رو ببینید. اما چیز جالب هم برای ما همی است که اگر شما حتی 1 مایل تا 9 مایل شما بالاتر از سپید لیمیت رانندگی بکنید در اون صورت شما 3 پوینت منفی ممکن است پلیس بر شما بده که یم من نمیفهمیدم میره. خب under age of 18 خب شما اگر اینمی تخطی ها را انجام بتین و امی پوینت های منفی را که یک لیست طولانیش ما همیال دیدیم این پوینت های منفی را بگیرین اگر شما سنتان کمتر از 18 سال باشه در اون صورت چی حالت های رخ میده چی جرایم شما با چی محکوم میشین. If you are convicted of a demerit point traffic violation and or safety belt child restraint violation committed when you are under age 18, DMV will require that you complete a driver improvement clinic. اگر شما اون جرایم را انجام میتین که با وسیله از او
پوینت های منفی میگیرین و سن شما کمتر از 18 سال است. DMV شما را مجبور می سازد تا که یک برنامه ارتقای رانندگی را یا یک کورس رانندگی را شما دوباره سر بگیرین که همین کورس های رانندگی او را فراهم می سازد. If you do not complete the clinic within 90 days، اگر شما در جریان 90 روز کورس شما تکمیل نکنین، DMV will suspend your driving privilege until you complete the clinic and pay the reinstatement fee. در این صورت باز DMV لایسنس شما را به حالت تعلیق میبره و شما مجبور هستین که هم در این صورت باز هم کورس تکمیل بکنین و هم یک فی اضافی به خاطر اعاده لایسنستان او را بپردازین. خب اگر پوینت منفی گرفتین در این صورت باید کورس تکمیل کنین. اگر کورس در جریان 90 روز تکمیل نکنین باز باید پس سر باز کورس بگیرین و هم یک فیس اضافی بدین. After your second conviction for a demerit point traffic violation and or safety child restraint violation committed when you are under age of 18، در صورتی که شما امو پوینت منفی را بگیرین و یا سیفتی بلت یا کمربند امنیتی تان بسته نکرده باشین و یا کار سیت نداشته باشین به اطفال، در اون صورت و شما کمتر از 18 سال سنتان باشه و شما این تخطی را به بار دوم اجرا کنین. بار اولش خود در بالا خواندیم و بار دوم اگر شما اجرا بکنین باز در اون صورت DMV will suspend your driving privilege for 90 days. در اینجا باز DMV همو جواز رانندگی شما را به 90 روز به حالت تعلیق میبره، یعنی شما به 90 روز نمیتونین رانندگی بکنین. Your third violation would result in a revocation of your driving privilege for 1 year or until you reach 18 whichever is longer. گفته اگر شما به بار سوم این تخطی را انجام بدین باز این باعث میشه که درایوینگ لایسنس شما به 1 سال و یا تا زمانی که شما 18 ساله میشین باطل شود. به 1 سال و یا 18 سالگی هر کدامش که طولانی تر بود. خب این چی معنا میده؟ به این معنا فرض کنین که اگر شما 16 ساله هستین و این تخطی را به بار سوم انجام دادین، لایسنس شما در 16 سالگی باطل شد. خب تا چی وقت باطل میشه؟ تا زمانی که شما 18 ساله میشین، یعنی 2 سال تقریبا شاید طول بکشه که شما تا که 18 ساله میشین و دوباره لایسنس شما باید از سر بگیرین. اما اگر شما فرض کنین که 17 ساله هستین، این تخطی را به بار سوم انجام میدین، باز در اون صورت درایور لایسنس شما تا 18 سالگی را نه بلکه تا که 1 سال، یعنی حداقل 1 سال این باطل میشه، یعنی تا 18 سالگی را شما لایسنس شما باطل است. پس از 18 سالگی شما میتونین که برین و لایسنس بگیرین. خب یعنی حداقل به 1 سال و یا تا 18 سالگی، هر کدامش که طولانی تر بود تا اون وقت لایسنس شما باطل میشه. خب 18 age 18 or 19، 18 سالگی یا 19 سالگی، در صورتی که شما 18 ساله یا 19 ساله باشین. DMV will require you to complete a driver improvement clinic if you are convicted of a demerit point or safety belt child restraint violation committed while you are age 18 or 19. در صورتی که شما 18 ساله یا 19 ساله باشین و یا شما تخطی را انجام بدین که پوینت منفی بگیرین و یا سیفتی بلت نداشته باشین و یا کار سیت نداشته باشین، در صورت DMV شما را مجبور میسازه تا که هم برنامه ارتقای رانندگی را بگیرین. age 18 or older، در صورتی که شما 18 ساله و یا بیشتر از 18 سال سن داشته باشین، DMV will require you to complete a driver improvement clinic if you accumulate 12 demerit points within 12 months or 18 points within 24 months. گفته در صورتی که شما 18 سال سن داشته باشین و یا بیشتر از اون، DMV شما را مجبور میسازه که اینمی کورس ارتقای رانندگی را بگیرین. در صورتی که شما 12 پوینت منفی در 12 ماه و یا 18 پوینت منفی در 24 ماه شما بگیرین.
یعنی 12 پوینت منفی در 12 ماه و 18 پوینت منفی در 24 ماه بگیرین، شما را DMV به همون کورس ارتقای رانندگی معرفی میکنه. If you do not complete the clinic within 90 days, DMV will suspend your driving privilege. اگر شما اینمی کورس در جریان 90 روز تکمیل نکنین، DMV لایسنس شما را سسپند میکنه و به حالت تعلیق میبره. If you receive 18 demerit points within 12 months, اگر شما در 12 ماه 18 پوینت منفی بگیرین or 24 points within 24 months و یا 24 پوینت منفی در 24 ماه یا در 2 سال بگیرین، DMV will suspend your driving privilege for 90 days and require that you complete a driver improvement clinic. خب اینجا در اول چی است؟ اگر شما در 12 ماه 12 پوینت منفی و یا در 24 ماه 18 پوینت منفی بگیرین، شما را به کورس معرفی میکنه که شما کورس بگیرین. اما اگر شما در 12 ماه 18 پوینت منفی بگیرین و یا در 24 ماه 24 پوینت منفی بگیرین، اول لایسنس شما به 90 روز به حالت تعلیق میره. شما به 90 روز نمیتونین رانندگی بکنین and require that you complete a driver improvement clinic و همچنان شما مجبور خواهید بود که امو کورس رانندگی را بگیرین. For more detailed information on the driver improvement program for juvenile and adults and the actions taken by DMV, refer to a different kind of crash course DMV 114 brochure. خب به خاطر معلومات بیشتر درباره امی برنامه ارتقای رانندگی برای افراد زیر سن و به افراد بزرگسال و اکشن ها یا اقداماتی که DMV انجام میده، شما میتونید که به بروشر DMV 114 را ببینید. خب Medical Review Program، برنامه مرور صحی، همطور یک چیز ترجمه میشه. DMV is responsible for making sure that drivers are able to safely operate motor vehicles. DMV مسئولیت ازی را داره که خودم مطمئن بسازه که راننده ها میتونن به صورت مسئول از وسایل نقلیه استفاده بکنن. When DMV receives a report that a driver may have a physical or mental condition that affects his ability to drive safely، در صورتی که DMV یک راپور را دریافت بکنه که در روز ذکر شده باشه که این شخص چی به شکل فیزیکی و چی به شکل روانی، یعنی حالت را داره که نمیتونه به شکل مسئول درایو بکنه، در اون صورت چی کار میشه؟ A medical review of the driver may be conducted. ممکن است که معاینه صحی از درایور خواسته شود یا از راننده خواسته شود که شما یک معاینه صحی انجام بدین. DMV is concerned about the conditions that impairs the drivers. خب DMV فقط در صورتی که امو مریضی و یا امو حالتی که بالای شما میایه حالات چیزای پایین مختل ساخته باشه و یا بالایش تاثیر کرده باشه، در اون صورت ممکن که از شما معاینه صحی را بخواه. اما چیزایی که غیر اینا باشه، باز در اون صورت او را DMV در قصه از اون نیست، او را زیاد برش توجه نمیکنه. اما DMV بالای این حالات پایین توجه داره. Level of consciousness یعنی سطح هوشیاری شما، یعنی اگر یک چیز هوشیاری شما را صدمه برسانه و اگر چی شما هوشیاری تان صدمه برسانه، در صورت DMV ممکن که از شما بخواه که شما معاینه صحی را انجام بدین. Perception vision یعنی قوی دیدتانه اگر متاثر بسازه، چشمتان صدمه ببینه. ججمنتتان قوی قضاوتتانه که متاثر بسازه، در اون صورت موتور سکلز یا مهارت‌های رانندگی تان اگر متاثر بسازه، در اون صورت DMV باز از شما میخواه. Depending upon the situation, DMV may require you to submit a medical or vision report completed by your physician and or to pass the 2-part knowledge exam and do the and or road skill test. خب
خب این نظر به شرایط فرق میکنه. DMV گفته ممکن است از شما بخواهد که شما یک معاینه صحی و یا معاینه چشمتانه که توسط یک دکتر انجام بدین و او را به DMV روان بکنین، یا ممکن است که از شما بخواهد که امتحان نالج اگزم و امتحان نظری را شما دوباره سر امتحان بدین، و یا از شما شاید ممکن بخواهد که شما دوباره از سر امتحان عملی را اثر بدین، و یا ممکن است که هر سه اینمی کار از شما دوباره بخواهد. خب این مربوط DMV میشه. Once the medical review is complete, DMV will decide whether to. وقتی که شما معاینه صحی تان تکمیل شد، DMV میتونه که تصمیمای پایین اتخاذ بکنه. اول suspend your driving privilege. ممکن است که تا زمانی که شما دوباره خوب میشین یا حالت بهتر میین، درایوینگ لایسنس شما را تعطیل کنه، یعنی به حالت تعلیق ببره. restrict your driving privilege. محدود بسازه که پیشتر محدود کردن دربارش صحبت کردیم. require you to submit a periodic medical and or vision reports. و یا از شما بخواهد که هر چند ماه بعد یا هر چند سال بعد شما به صورت تکراری معاینه صحی و معاینه چشمتان به DMV روان بکنید. end the medical review with no other requirements. این معاینه صحی را در همینجا تکمیل بکنه و هیچ چیز دیگه از شما نخواهد. یعنی این تصمیمی است که DMV میتونه با صورت اتخاذ بکنه. If DMV suspends your driving privilege as a result of medical review action, you will not be required to present legal presence proof document to reinstate your driving privilege unless required to do so for another suspension, revocation or your license expires. خب گفته اگر شما به خاطر همین دلایل صحی درایوینگ لایسنس شما سسپند شود و یا به حالت تعلیق بره، شما در این صورت ضرورت ندارین که سند اقامت قانونی خود به DMV روان بکنید، الا ای که شما به خاطر کدام جرم دیگه و یا به خاطر کدام تخطی دیگه از شما خواسته شده باشه، شما او را مرتکب شده باشین و به خاطر او جرم و یا تخطی شما باز مجبور باشین که سند اقامت قانونی تانه به DMV پیشکش کنید. Refer to the DMV publication Medical Fitness for Safe Driving for more detailed information on the medical review program. به خاطر معلومات بیشتر درباره یک برنامه صحی DMV شما میتونید که به این اپلیکیشن دیگه DMV مراجعه بکنید. این DH. Insurance Monitoring Program. برنامه مرور بیمه. DMV is responsible for making sure that all owners of vehicles with a valid registration comply with the Virginia laws on insurance requirements. گفته DMV مسئول است تا که خدا مطمئن بسازه تا تمام مالکین یا دارندگان وسایط نقلیه یک رجیستریشن معتبر دارند و او رجیستریشنشان مطابق با قوانین بیمه ویرجینیا است. When registering a motor vehicle, در زمانی که شما یک موترتانه یا وسیله نقلیتانه در DMV رجیستر میکنین، you must sign a statement on the registration application that you have a liability insurance coverage for your motor vehicle. گفته وقتی شما در روی باید یک استیتمنت را امضا بکنین که او استیتمنت در رجیستریشن اپلیکیشن است، یعنی در اپلیکیشنی که شما به خاطر رجیستر کردن موتر پر میکنین در روی یک استیتمنت وجود داره که شما باید او را امضا بکنین و او استیتمنت چی میگه که that you have liability insurance coverage، که شما امو بیمه لایبیلیتی را با موتر خود دارین or pay the 500 uninsured motor vehicle fee. شما یا باید اینمی بیمه لایبیلیتی را داشته باشین به موترتان و یا $500
به خاطر uninsured motor vehicle یا موتری که بیمه نشده است شما فی از او را پرداخت بکنید. liability insurance coverage یعنی ای بیمه چی است؟ بیمه است که در صورتی که شما به یک کس یا به یک پراپرتی یا به یک ملکیت شما صدمه میزنید، باز در اون صورت کمپانی بیمه اون را بر شما کور میکنه. اما اگر شما خودتان صدمه میبینید یا موترتان صدمه میبینه، باز در اون صورت او را DMV کور نمیکنه و او ایره کم انشورنس یک طرفه بیشتر ایجا میگن که یک طرفه است. باز دو طرفه که هم تو را کور میکنه و هم کسی را که تو صدمه رساندی به او را باز کامپرهنسیو میگن و یا فول کوریج میگن که او است. این لایبیلیتی هم یک طرفه است، یعنی فقط جانب مقابل شما را کور میکنه و از خودتان نه. DMV will suspend your driving privilege if گفته DMV لایسنس شما را به حالت تعلیق میبره در صورتی که you do not submit the requested insurance policy information to verify that you have liability insurance coverage. شما در صورتی که معلومات بیمه تانه پالیسی تانه به DMV روان نکنین و برای اون نشان ندین که شما چی دارین، liability insurance coverage دارین، DMV ممکن است لایسنس رانندگی شما را به حالت تعلیق ببره. Or if there is a break in your insurance policy coverage and you do not return your license plates to the DMV. و در صورتی که در بین این انشورنس پالیسی شما کدام قطع یا به یک مدت شما نداشته باشین و در این جریان شما لایسنس پلیت تانه و DMV نبرده باشین، در این صورت ممکن DMV درایوینگ لایسنس شما را محدود بسازه. Refer to dmvnow.com for more detailed information on insurance monitoring activities by DMV. شما میتونید که با وبسایت dmvnow.com مراجعه بکنید تا درباره نظارت بیمه DMV شما معلومات بیشتر حاصل کنید. Suspension for failing to satisfy child support related requirements. خب child support یا حمایت اطفال خود این به حالات هایی است که فرض کنین پدر و مادر است و اینا از هم جدا میشن و اولاد دارن و در اوج محکمه چایلد سپورت بالایشان بالای پدر یا مادر مثلا حکم صادر میکنه که این باید مثلا به اینی اندازه پول برازی به صورت ماهوار بده و یا مسائل دیگه که من بیشتر نمیفهمم. خب این با مو حالت ها است. گفته The Division of Child Support Enforcement will direct DMV to suspend your driving privilege if you. گفته بخش حمایت اطفال یا child support او به DMV هدایت میده که لایسنس رانندگی شما به حالت تعلیق بره در صورتی که a late making child support payment by 90 days or $5,000. در صورتی که شما مثلا محکمه بالایتان حکم میکنه که شما ماهوار به اینی اندازه شما پول باید بتین به خاطر چایلد سپورت و شما اگر امور به 90 روز نتین لایسنس شما به حالت تعلیق میره اور $5,000 و یا فرض کنید که این پولی که شما میتین ماهانه مثلا 5,000 باشه، اگر شما یک ماه مس بکنین اون پیسه را باز در اون صورت وانه لایسنس شما به حالت تعلیق میره. Fail to appear in court or comply with subpoena, summons or warrants related to paternity or child support hearings. و اگر شما با محکمه حاضر نشین و یا احضاریه های محکمه را شما نادیده بگیرین، در اون صورت هم و احضاریه ها درباره همین child support یعنی بخش حمایت اطفال باشه، در اون صورت هم شما ممکن است که لایسنس شما حالت تعلیق بره. Refer to the DMV website under DN statement for information on eligibility for restricted driving privilege and requirements to reinstate your driving privilege. شما میتونید که با وبسایت DMV به خاطر دوباره اعاده کردن جواز رانندگی تان مراجعه بکنید، در اینجا معلومات هست. خب alcohol and the law، مشروبات و قانون.
If you are arrested for drinking and driving, the penalties are severe. در صورتی که شما به خاطر نشه کردن، در صورتی که شما الکل نوشیده باشین و شما را پلیس گیر بکنه که شما در این حالت رانندگی میکنین، گفته جریمه هایش سنگین است، شدید است. خب if the police have probable cause to stop you and suspect that you have been drinking or using drugs while they will ask you to take a breath or blood test. در صورتی که پلیس شما را یک نتیجه محتمل داشته باشه، یعنی سر شما شک بکنه و شما را ایستاد بکنه و بالای شما شک بکنه که شما چیز را نوشیدین و یا مواد مخدر استفاده کردین، از شما میخواد که شما تستی که از طریق تنفس اجرا میشه و تست خون شما را بگیره. Under the implied consent law طبق قوانین if you operate a motor vehicle on Virginia's public roads you agree to take a breath test upon request. یعنی نظر به قانونه که قبلا شما با او موافقت کردین، در صورتی که شما در ویرجینیا در یک جاده عمومی رانندگی میکنین، شما موافقت کردین که شما برت تست میتین یا تست تنفس شما میتین. If you are involved in a motor vehicle crash and the law enforcement officer has a probable cause، اگر شما در یک تصادم دخیل باشین و افسر پلیس بالای شما شک کرده باشه که شما مواد استفاده کردین و یا مشروب استفاده کردین، you can be arrested for DUI within 3 hours of the crash. شما را ممکن است که پلیس دستگیر بکنه به خاطر استفاده از این مواد الکلی without a warrant at any location. ممکن است پلیس شما را در هر جای بدون کدام اعذاریه در مدت 3 ساعت، یعنی در خلال 3 ساعت، یعنی از 3 ساعت بعد از حادثه میتونه که شما را دستگیر بکنه. Administrative license suspension، خب تعلیق لایسنس به خاطر دلایل اداری. گفته if you refuse if you refuse a breath test or your blood alcohol content is 0.08% or higher while you are driving and the law enforcement charges you with driving while under the influence of alcohol or drugs, your driving privilege will be automatically suspended. در صورتی که شما از دادن این تست تنفس شما اجتناب بکنین و بلاد الکل کانتنت شما یا محتویات مشروبات الکلی در خون شما بیشتر از 0.08% باشه، در اون 0.08% و یا بیشتر از او باشه، در اون صورت شما درایور لایسنس شما اتومات چی میشه؟ سسپند میشه و چقدر وقت؟ for 7 days for a first offense. اگر شما این تخاطی رو به بار اول انجام میدین و 7 روز. for 60 days or until you go to trial whichever comes first for a second offense. به 60 روز تا زمانی که شما به محکمه نرفتین، هر کدامش که اول واقع شد. یعنی فرض کنین که اگر محکمه شما 3 ماه است، در اون صورت باز لایسنس درایوری شما فقط به 60 روز اول سسپند میشه، بعد از 60 روز شما میتونین رانندگی بکنین. اما اگر محکمه شما 1 هفته بعد است، 1 هفته بعد میرین محکمه، در ختم از او محکمه، یعنی از هر تصمیمی که محکمه گرفت بعد از شما میتونین که رانندگی بکنین، یعنی هر کدام از این که زود واقع شد. و یا until the trial تا زمانی که محکمه دایر نشه for a third DUI offense. اگر شما به بار سومی تخطی انجام میدین تا که محکمه دایر نشه، تا او وقت شما رانندگی کرده نمیتونید. یعنی به طور مثال، یعنی حتی اگر محکمه شما 1 سال بعد باشه، شما اونم 1 سال بعد هم نمیتونید تا 1 سال رانندگی بکنید.
If you are convicted of DUI, the court and DMV will impose a suspension, revocation, and other penalties in addition to the administrative license suspensions. در صورتی که شما به DUI محکوم شده باشین یا driving under the influence، یعنی در شما بعد از مشروب نوشیدن شما تحت تاثیر مواد مخدر یا مشروب اگر باشین و اگر شما رانندگی کنین و به این محکوم شوین، محکمه و یا DMV بالای شما سسپنشن و ریوکیشن یا لایسنس شما را یا باطل یا به حالت تعلیق میبره و جریمه های دیگه جریمه ها را به شمول این جریمه هایی که در اینجا بالا ذکر کردیم بالای شما اعمال میکنه. یعنی این چیزا اتومات است بالای شما انجام میشه. این که پسان محکمه سر شما چی حکم میکنه او مسئله جداست، اما به شکل اتومات اگر شما به بار اول به DUI گیر بیاین وانا به 7 روز نمیتونین، به بار دوم به 60 روز و یا تا زمانی که محکمه تان دایر نشه و به بار سوم تا که محکمه تان دایر نشه. یعنی ای که باز محکمه چی حکم میکنه او جداست، اما شما اتومات در اینجا حالت ها را بالایتان اعمال میشه. If you receive multiple DUI convictions، اگر شما چندین محکومیت داشته باشین یعنی چندین جرم مرتکب شده باشین، the suspension revocation periods will run consecutively. بازم لایسنس شما چی مدت سسپنشنش باشه چی ریوکیشنش باشه پای در پای اجرا میشه. فرض کنین که شما سه باری تخطی را انجام دادین. در بار اول محکمه گفت که به 60 روز، بار دوم گفت به 60 روز، بار سوم هم گفت که شما به 60 روز لایسنس شما سسپند شده. در این صورت ایره قسم نمیکنن که همین 60 روز یعنی عرصهش همزمان بگیرن و تو بعد از 60 روز بتانی. نه، ایره پای در پای میگیره به شکلی که 60 روز اول تکمیل شد، باز 60 روز دوم، باز 60 روز سوم، یعنی در مجموع 180 روز تو نمیتونین رانندگی بکنید. خب open alcohol containers in vehicles. خب انتقال مشروبات الکلی که سرباز باشه، سرش باز شده باشه در موتر. You may be charged with drinking while operating a motor vehicle if you. اگر گفته شما ممکن است متهم به نوشیدن مشروب شوین در صورتی که شما در موتر چی کار را انجام بتین؟ Are stopped by the law enforcement and you have an open container of alcohol in the passenger area. گفته در صورتی که شما توسط پلیس ایستاد شوین یا توقف داده شوین و در موتر شما یک بوتل باز الکل باشه در جایی که پسنجر میشینه یا مسافرین میشینه and the contents have been partially removed و کانتنت و محتویات امو بوتل به شکل قسما ریموو شده باشه و یا پاک شده باشه، در اون صورت ولو که شما ننوشیده باشین پلیس ممکن است که شما را چارج کنه یا محکوم کنه. و یا show signs that you have been drinking و یا پلیس دلایل را ببینه که و یا علامات را ببینه که نشان بده که شما نوشیدین، در اون صورت ممکن است که شما را متهم بسازه. The passenger area means گفته ساحه مسافرین یا سواری های دیگر به این معناست که the area that seats the driver، یعنی جایی که خود درایور میشینه، the passengers مسافرین میشینه یا کسایی که سیت پیش روی پشت سر میشینه، and the area within the driver's reach و او ساحاتی که راننده برای او دسترسی داره، مثلا دستش میرسه، including an unlocked glove compartment به شمول امو سویچ داشبورد، امو جایی که در اوجه باز چیزها رو میبینید در داشبورد. گفته اگر اونمو باز باشه unlocked یعنی وانا باز است و در اوجه امی مواد الکلی یا مشروبات دیده شود
در اون صورت شما را پلیس اگر متهم بسازه شما محکوم میشید. Transporting children while under the influence of alcohol or drugs. انتقال اطفال در صورتی که شما تحت تاثیر مواد الکلی و یا مواد مخدر باشین. Conviction of any DUI offense involving a juvenile passenger age 17 or younger in the vehicle at the time of the offense carries an additional mandatory 5-day jail terms plus all other fines and jail sentences. گفته انتقال خب در صورت که شما محکوم شوین به انتقال افراد خردسال که یعنی 17 ساله و یا از 17 ساله پایین در موتر، در صورتی که شما تحت تاثیر مواد مخدر باشین، این چی را به همراه داره؟ 5 روز زندانه، 5 روز به شکل مندیتوری یا اجباری شما زندان میشین و ای هم است و به علاوه از این تمام جرایم دیگر جریمه های دیگر و زندان دیگه که بالای شما حکم میشه او را هم شما انجام میدین. یعنی اگر شما تحت تاثیر مواد باشین و افراد کمتر از 17 سال و یا 17 ساله را شما در موتر انتقال بتین، اول خب 5 روز اتومات شما به زندان میرین و به علاوه از او شما جریمه را میپردازین و حکم حبستان که دیگه وجود داره او را هم باز شما میگیرین. You may also be charged an additional fine of at least $500 and up to $1,000 و جریمه دیگه که بالای شما میایه حداقل $500 تا $1,000 شما مجبور هستین جریمه را بپردازین. A second DUI offense with a juvenile in the vehicle carries an additional 80-hour community service requirement plus all other fines and jail sentences. اگر شما به بار دوم این جرم مرتکب شوین، شما تمام اونمو کارهای دیگر را انجام میتین، یعنی بالای شما اونمو حکم صادر میشه که جریمه ها را میپردازین، زندان سپری میکنین. به علاوه از او شما باید 80 ساعت در کمیونیتی تان به شکل رضاکار کار بکنین. Vehicle impoundment توقیف وسایط. Your vehicle will be impounded immediately for 30 days if you are caught driving after your license has been suspended for alcohol-related offense. اگر لایسنس رانندگی شما به خاطر DUI و یعنی در صورتی که شما نشه بودین و رانندگی کردین این سسپند شده باشه، به حالت تعلیق رفته باشه و شما بازم در رانندگی گیر بیاین، یعنی پلیس شما را گیر کنه، موتر شما با 30 روز توقیف میشه. دفعتا نوره پلیس توقیف میکنه، موترتان را به 30 روز میگیره. The court can impound the vehicle for an additional 90 days if you are convicted. اگر شما محکوم شناخته شوین، محکمه ممکن است که موتر شما را به 90 روز اضافی چی کنم؟ توقیف بکنه. Also, your vehicle will be impounded by the law enforcement if you operate a motor vehicle without a license after you have previously been convicted of driving without a license. اگر شما به بار دوم گیر بیاین که موتر بدون جواز رانندگی شما استفاده میکنین، در اون صورت هم پلیس میتونه که موتر شما را توقیف کنه. The vehicle will remain impounded until you obtain a license for 3 days whichever is less or for 3 days whichever is less. گفته که موتر شما در توقیف پلیس می باشد تا زمانی که شما لایسنس بگیرین و یا تا 3 روز، هر کدامش که کمتر باشه. یعنی به این معنی که اگر شما موتر شما را پلیس گرفت، اگر شما سوار لایسنس تا نگرفتین آن صبح میتونین موتر تا بگیرین، اما اگر شما یک هفته بعد لایسنس میگیرین باز در صورت 3 روز پلیس موتر تا نگاه میکنه، بعد از شما میتونین بگیرین. restitution و یا غرامت. Depending on the laws of the city or county in which you are driving,
You may be responsible for paying the cost up to $1,000 for the law enforcement, emergency medical services, firefighters, and rescue personnel who respond to a crash or incident resulting from DUI violation. خب در صورتی که شما در تحت تاثیر مواد الکلی حادثه میکنین، در اون صورت از پیش شما بستگی به ای داره که شما در کدام کانتی و سیتی یا در کدام شهر زندگی میکنین. در اون صورت پلیس میتونه که یا شما مجبور هستین که تاوان تا $1,000 یعنی حد بالاییش $1,000 است با پلیس به خاطر هم خدماتی که در اوج ارائه میشه که مثلا پلیس میآید، بخش صحی میآید، اطفایه میآید و پرسنل نجات میآید. شما به خاطر تاوان از شما را جریمه میکند، شما مجبور هستین تا $1,000 جریمه هم بتین. یعنی این قوانین نظر به هر سیتی و به هر کانتی، نظر به هر شهر و به هر کانتی فرق میکنه. خب کم مانده چند که ویدیو کم طولانی شد. Alcohol related violations and penalties involving person under age 21. خب اگر او تخطی ها و جریمه هایی که افراد زیر 21 سال در بر داره و این مربوط یعنی مرتبط با الکل، مواد الکلی است. Purchasing, consuming alcohol. خریداری و مصرف مواد الکلی. If you are under age 21, اگر سن شما کمتر از 21 سال است, you cannot purchase, possess or consume alcohol. شما نمیتونین که الکل خریداری بکنین، نمیتونین او را نگاه بکنین یعنی در پیشتان باشه، or consume alcohol و نمیتونین که او را مصرف بکنین. If you are convicted of driving after illegally consuming alcohol, اگر شما بعد از این که مشروب میخورین به شکل غیر قانونی مشروب میخورین و بعد از او رانندگی میکنین و اگر شما را پلیس گیر میکنه and your BAC was at least 0.02% and less than 0.08%, the court penalty will include. و اگر در این صورت بلاد الکل کانتنت شما و یا محتویات مواد الکلی در خون شما بین 0.02 تا 0.08% بود، اما جریمه محکمه شامل موارد زیر می باشه. خب a suspension of your driving privilege for 1 year from the date of conviction. ممکن است که محکمه لایسنس شما را به 1 سال از زمان تاریخی که شما را محکوم میشناسه درایور لایسنس شما را سسپند کنه و یا به حالت تعلیق ببره. A minimum mandatory fine of $500 جریمه بکنه تانه و the requirement that you complete at least 50 hours of community service و شما را مجبور بسازه که حداقل 50 ساعت با کمیونیتی سرویس یعنی به شکل رضاکار در کمیونیتی تان کار بکنید و طوال کل شب مخاطب شما رو گفتیم و مطمئن هستم که الحمدلله ما شما این کارا را نمی کنند از افغانای ما، اما بازم معذرت میخوایم و تا هنوز کلش به شکل پیش رفتیم. خب if you are convicted of driving after illegally consuming alcohol and your blood alcohol content was 0.08 or higher, در صورتی که شما محکوم به رانندگی بعد از ای که شما الکل نوشیده باشین، یعنی اگر شما نشش پایینتر از 21 سال سن دارین، الکل به شکل غیر قانونی مصرف کردین و بعد از او شما محکوم شدین و بلاد الکل کانتنت شما یا محتویات مواد الکلی در خون شما بالاتر از 0.8% بود 0.08% بود, you may face the same penalties as an adult. شما آنمو
جریمه هایی که بالای یک فرد بالغ میشه یا یک فرد بالاتر از سن 18 سال میشه بالای شما اونمو تطبیق میشه. خب در حالت اول چی تفاوت داشت؟ در صورتی که بلاد الکل کانتنت شما بین 0.02 تا 0.08 باشه و اما اگر 0.08 و یا از او بالاتر بود مثل یک فرد کلانسال شما هم به اونمو جریمه ها را میپردازین. Providing alcoholic beverages یعنی فراهم کردن مشروبات الکلی. If you provide or sell alcoholic beverages to a person under age 21 در صورتی که شما گفته فراهم بسازین و یا بفروشین مواد الکلی را به یک شخصی که 21 سال سن داره. فقط ببخشین یک دقیقه. خب گفته if you provide or sell alcoholic beverages to a person under age 21 گفته اگر شما مواد الکلی را به یک شخصی که کمتر از 21 سال سن داره فراهم بسازین یا برش بتین و یا برش بفروشین or someone who is intoxicated و یا به شخصی که خودش نشه باشه سرمست باشه or ordered by a court to refrain from drinking alcohol و یا محکمه بالایش حکم کرده باشه که ای باید از مواد الکلی خودداری کنه you're subject to a fine of 2000 up to 2500 شما جریمه تا $2500 جریمه میشین. فرض کنین یک شخصی است که او را محکمه از خوردن الکل منع کرده و شما بر از اون مفروشین و یا برش فراهم میسازین در اون صورت و یا یک کسی مست است و یا یک کسی پایینتر از 21 سال سن داره در اون صورت شما اگر بر او الکل بفروشین و یا فراهم میسازین جریمه تا $2500 شما ممکن است جریمه شوین. دیگه چی؟ mandatory suspension of your driver's license for up to 1 year ای به شکل اجباری درایوینگ لایسنس شما به 1 سال به حالت تعلیق میره and 12 months in jail و 12 ماه را شما در زندان سپری میکنید. بسیار مهم است دیره متوجه باشه مخصوصا دوستایی که در باز فرودگاه کار میکنن. misrepresentation of age در صورتی که شما سنتان غلط نشان بدین. If you are under age 21 and you use or attempt to use a fake ID اگر شما سنتان کمتر از 21 سال است اگر کوشش بکنین که یک آیدی غلط نشان بدین و یا آیدی غلط نشان بدین to establish a false age تا که سنتان به شکل غلط یا به شکل اشتباه دوجه نشان بدین که یعنی شما کمتر از 21 سال هستین اما سنتان بالا نشان بدین. in an attempt to drink or purchase alcohol به خاطر از اینکه تا شما الکل خریداری کرده بتانین و یا الکل مصرف کرده بتانین you will شما چی جریمه میشین be fined at least $500 شما حداقل $500 جریمه میشین. be required to perform at least 50 hours of community service 50 ساعت در کمیونیتی به شکل رضاکار کار میکنین. face up to 12 months in jail تا 12 ماه الا 12 ماه یعنی شما در زندان سپری میکنین. face mandatory suspension of your driver license for at least 6 months but not more than a year یعنی درایور لایسنس شما حداقل 6 ماه اما حد اکثر 1 سال سسپند میشه و یا بالا تعلیق میره یعنی بین 6 ماه تا 1 سال. خب فکر میکنم که ویدیو خیلی طولانی شد کانتنت زیاد کور کردیم. من سوالا را در یک ویدیوی جداگانه بر شما تهیه میکنم باز را بر شما اپلود میکنم.
بسیار زیاد تشکر. خداحافظ.